سلام دوستای عزیزم، بریم که با همین نون لقمه‌ای فوق‌العاده خوشمزه خمیر ترش رو درست کنیم که از لحاظ طعم، بافت و کیفیت نظیر ندارن. یه نون فوق‌العاده سلامت که برای هر ساندویچی میتونین استفادهش کنین. برای درست کردنش باید از تکنیک آتولیز استفاده کنیم، یعنی همه آرد، شیر خشک قنادی و آب رو با هم ترکیب میکنیم و اجازه میدیم تا در دمای محیط به مدت 2 ساعت استراحت کنه تا گلوتن های موجود در خمیر افزایش پیدا کنن و کار با خمیر راحت تر بشه. بعد از 2 ساعت استراحت استارتر لوین آماده رو که در نقطه پیک خودش قرار داره به خمیر اضافه میکنیم و با استفاده از تکنیک استرچ انفولد استارتر اضافه شده رو به خورده خمیر میدیم. ورز به روش استرچ انفولد یعنی گوشه های خمیر رو میگیریم، بالا میاریم و روی خودش برمیگردونیم. این حرکت رو دور تا دور خمیر و به مدت 5 دقیقه ادامه میدیم تا همه استارتر اضافه شده به خورده خمیر بره. برای درست کردن این خمیر باید استارتر فعال رو به نرخ 122 تغذیه کنیم. اگر استارترتون 1 هفته‌ای هست که داخل یخچال مونده و تغذیه نشده، یعنی دیگه فعال نیست. اول باید فعالش کنید طی 1-2 مرحله تغذیه و بعد از اون به نرخ 122 که توی دستور گفته شده تغذیهش کنید و 100 گرم از میزان استارتر به دست اومده رو به خمیر اضافه کنید. میزان شکر دستور رو هم میتونید همزمان با اضافه کردن خمیر ترش به ترکیب اضافه کنید. بعد از اینکه خمیر کاملا یک دست شد، درب ظرف رو میذاریم و در دمای محیط اجازه میدیم تا نیم ساعت استراحت کنه. بعد از استراحت نمک رو به ترکیب اضافه میکنیم و با استفاده از ورز به روش استرچ انفولد و همچنین اسلپ انفولد نمک رو کاملا به خورد خمیر میدیم و ورز دادن رو تا جایی ادامه میدیم که خمیر صاف و یک دست داشته باشیم. برای ورز به روش اسلپ انفولد با 2 دست از مرکز خمیر وارد میشیم، خمیر رو بلند میکنیم، روی میز میکوبیم و روی خودش تا میکنیم و یا با 3 انگشت انتهای خمیر رو بلند میکنیم، روی میز میکوبیم، روی خودش تا میکنیم و با دست دیگه خمیر رو جمع میکنیم. بهتره که دستمون رو مرطوب کنیم تا خمیر به دستمون نچسبه. خمیر رو تا جایی ورز بدین که سطحش کاملا صاف و یک نواخت بشه و اگر بتونید به تست پنجره برسونیدش که خیلی خوبه. تست پنجره یعنی گوشه خمیر رو بگیرید، بکشید انقدر نازک بشه که رد انگشتانتون از زیرش معلوم باشه ولی خمیر پاره نشه. بعد خمیر رو چونه میکنیم و نیم ساعت در دمای محیط استراحت میدیم. روش‌های مختلف چونه گرفتن رو هم بارها تو ویدیوهای مختلف با هم دیگه تمرین کردیم. برای چونه گرفتن خمیر چسبناک با کاردک پلاستیکی و یا دست مرطوب خمیر رو از گوشش به سمت جلو هدایت می‌کنیم و به عقب برمیگردونیم. بعد از چونه گرفتن خمیر رو نیم ساعت در دمای اتاق استراحت میدیم و بعد از اون ورز به روش کویل فولد رو انجام میدیم. برای کویل فولد با 2 دست از وسط خمیر وارد میشیم، خمیر رو از هر 4 طرفش بلند میکنیم تا جایی که حاشیه بیرونی خمیر به زیر خمیر بره. بعد از کویل فولد میتونید خمیر رو به همون حالت تا شده دوباره نیم ساعت استراحت بدید و یا اینکه چونش کنید، نیم ساعت دیگه استراحت بدید و بعد دوباره کویل فولد رو انجام بدید. برای کویل فولد حتما دستتون رو مرطوب کنید تا خمیر به دستتون نچسبه. ورز به روش کویل فولد رو 3 مرتبه با فاصله هر نیم ساعت انجام بدید. مدت زمان استراحت بین کویل فولد ها به دمای محیط بستگی داره. اگر دمای محیط خیلی خنک بود میتونید هر 45 دقیقه یک بار خمیر رو ورز بدید. ورز به روش کویل فولد باعث افزایش کیفیت و افزایش میزان تخلخل خمیر بعد از پخت میشه.
بعد از سومین کویل فولد خمیر رو چونه می‌کنیم و در یک ظرف دردار به مدت حدوداً 1 ساعت و نیم تا 2 ساعت بسته به دمای محیط استراحت میدیم تا به 1.5 برابر حجم خودش برسه. بعد سطح میز و سطح خمیر رو آرت‌پاشی می‌کنیم و خمیر رو به سطح میز منتقل می‌کنیم. دست آردی رو به زیر خمیر میبریم و سعی میکنیم همه جای اون رو از لحاظ ضخامت یکی کنیم و بعد با یک کاردک آردپاشی شده خمیر رو به تکه هایی با وزن دلخواهتون تقسیم میکنید. حتما کاردک رو تو هر مرحله آرد بزنید و خمیر رو به روش بریدن تقسیم کنید، نه کشیدن و کندن. سعی کنید که حباب‌های موجود در خمیر از بین نرن و بعد به آرومی هر تکه رو فقط لبه‌های خارجیش رو به هم میچسبونیم و به خود خمیر فشار وارد نمی‌کنیم. با صبر و آرامش و بدون فشار آوردن به کلیت خمیر همه تیکه ها رو به سایز دلخواهتون چونه کنید. بعد روش رو بپوشونید و اجازه بدید تا در دمای محیط حجم هر کدوم از چونه ها 2 برابر بشه. و بعد با یک تخم مرغ کامل همزده به همراه پودر سیر، پودر فلفل سیاه، نمک، پنیر پارمزان و ریحون خرد شده چونه های خمیر رو حسابی رومال میکنیم. بعد هم در فر از قبل گرم شده با دمای 200 درجه سانتیگراد به همراه بخار به مدت 10 دقیقه میپزیم و بعد دمای فر رو 180 درجه میکنیم و 10 دقیقه دیگه پختن رو ادامه میدیم تا جایی که روی نونهامون طلایی بشه و بعد از پخت همونطور که داغه همه نونا رو با کره آب شده رومال میکنیم تا هم نرمتر بشن هم عطر و طعمشون فوق‌العاده تر بشه. این نونای فوق‌العاده رو تو هر سایزی با هر مواد میانی که دوست داشته باشین میتونین سرو کنید و از این همه خوشمزگی و سلامت نهایت لذت رو ببرید.